Okay, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Let's start our class and the others will join. اگر در درسای گذشته کس مشکل یا کدام سوال داره میتونه در شروع اول از مشکلات خود بگوید، سوالای خود مطرح کنه که بعد از انشالله موضوع نو پیش ببریم. روز پیش فکر کنم یک کارخانگی دو کارخانگی هم داشتین. اگر در همون کار کردین و کدام مشکل روبرو شدین then you can ask. یا فیرو هاشمی و علیکم سلام. ریکارد آن است. بله ها، اگر کس کدام سوال داره میتونه سوال کنه. در سای گذشته فکر کنم که یک پرکتیس اپریتر داشتین درسی گذشته را و یگان نیم پروگرام دیگه هم بود بخیاریم. نو پرابلم. خواهی ما زیوم کنیم دیگه که موضوع اپریتر را کلش شما فهمیدین since you have no problem. Alright, if I have to ask وقتی که شما سوال نمی کنین که ببینیم شما دی کار کردین نکردین, is there anyone who can tell me about the spaceship operator? This one ایچی میکنه کارش چی است؟ یا هما دیگه کی آبده. next, anyone who has worked with the spaceship operator, what it does? بهشته. next, let me hear from Narges. Narges, you there? No answer. Alright, how about Mushgan? سلام استاد. Hello. Have you worked? No sir. کار نکردم من. خوب کردی. Next. Nauda, how are you? Assalamu alaikum sir. Wa alaikum salam. سر زما وام خراب دی، زه نن جوړ کوم بیا زه کار کوم. تاسو د خدای اجر درکړي دوام. Atya, are you alive? No, she is not alive. So fine, so why don't you ask? وقتی که کار نکردین یا نمیفهمید، البته اگر کار کرده باشین شاید میفهمیدین، کار که نکردین خیلی تو سوال براتان پیدا شود. That is the main thing. Fine, let it be and we'll hear from those who have raised their hands. بهشته تو چی شده دا spaceship operator؟ سلام به همه. استاد spaceship operator که است این قسم انتیجر ریترن میکنه که یا less than 0 باشه یا equal to یا greater than 0 باشه و اگر این less than 0 باشه این منفی 1 ریترن میکنه یا اگر equal باشه بازی 0 ریترن میکنه
و اگر greater than 0 باشه مثبت 1 ریترن میکنه. exactly. این برای چی استفاده میشه؟ دیگه کسم اگر میتونه بگویه این خود صحیح است که مثلا based on comparing two values he one of the integer values return میکنه either -1 0 or +1 positive one, but what is it used for? Anyone? Homa, yeah, what is it used for? سلام صافی بخیر باش. استاد این که از زمان است میشه که هم بخوایم بزرگتر و کوچکتر از ریش استفاده کنیم مقایسه شه مثلا یعنی دو قیمت که داریم مثلا ایکس داریم وای دو قیمت داره اگه بخوایم میره مقایسه کنیم که بزرگتر است یا کوچکتر از این آپریتر استفاده میکنیم برای خورد و بزرگ آپریتر هستن نی less than sign greater than sign باز نیاز به سپیس شیپ آپریتر چی است؟ خواهی کار از ریش میکنه اردویش هم میکنه یک وقت و اردویش بودن هم میتونه که هم بزرگ باشه هم خورد باشه. و نظر به قیمت انتخاب میکنه دقیقا اصلا برای استفاده میشه سپیس شیپ آپریتر وقتی که ما دو ولیوز هم میخوایم کمپر کنیم و ما میخوایم که به هر حالتش برای ما یک ولیو ریترن کنه. یعنی اگر دو قیمت مساوی هم دیگه هستند هم ما یک جواب داشته باشیم، اگر کوچک است هم یک جواب داشته باشیم، اگر بزرگ است هم یک جواب داشته باشیم. به این خاطر ما میگیم که یعنی سه سیناریو و سه کیس است که در جای دیگه یا توسط دو آپریتر یا توسط سه آپریتر جداگانه میشد. یعنی به خاطر مساوی بودنش باید یک شرط می داشتیم، به خاطر بزرگ بودنش یک شرط و به خاطر کوچک بودن این سه حالت در یک کندیشن در یک کمپریزن برای ما میکنه. and we have a resultant value که آیا ریلیشن بین دو وریبل یا ولیو دو وریبل چی است؟ -1 است، 1 است یا 0 است. great. So next we have the identical روز ما گفتیم there shouldn't be a problem in that. null coalescing operator ای برای چی است؟ double question mark. has anyone worked on it? استاد شما گفته بودین این را برتان کار میکنین. خودی کار نکردین خیلی. great, let me do it then. These are some pretty useful operators in PHP. All right, so let me just open up a new file and save it in our project directory. Online class, and I think the last file that we had was the fourth, so I'll give it the fifth .php. So if I have to take some markup in here and the body tag, let me just create a PHP blog and inside here let's suppose that we have some sort of let's say variable called مثلا اگر بگویم که یا nationality and let's suppose که value nationality برای ما از کدام جای میآید، یا از دیتابیس برای ما میآید یا هم از کدام input field برای ما میآید، یا اون text box است یا هم کدام check box یا ریڈی بٹن است و یا هم ای کدام drop down است. So suppose we are getting the value of the variable nationality from any of our data sources. یا از interface front end برای ما میآید یا از back end از database کدام file یا کدام code را generate میکنه. Now there might be cases that sometimes the value of the variable is decided in a set and sometimes the value of the variable is not decided or not set. مثلا آره خب من منولی کارم میکنم، فرض کنیم که بگم نشنالیتی جا افغان است، صحیح؟
I'm automatically set kadum direct initialization as there is no problem in it. But the scenario is قسمی که ما پیشتر گفتم اگه احیانا این value و بریزی variable ما مستقیم initialize نمی کنیم and we are getting the value through some process from some place باز در اون صورت یگان این وقت امکان داره که value assign نشده باشه initialize نشده باشه یا اگر از database میگیریم در record یک نفر نشنالیتیش set نیست undefined یا null return میکنه then in that case what should be the value of the variable nationality. For that we have this special operator called null coalescing operator. Null coalescing operator چی میکنه؟ ای میبینه که اگر variable یک value داشت باز در اون صورت برش value return میکنه اگر نداشت در اون صورت برش از خود یک value set میکنه. سی اسمی که پیشتر گفتیم اگه احیانا مثلا ما value یک variable از یک سوپر گلوبال میگیریم از یک URL میگیریم یا از یک سشن variable میگیریم از دیتابیس میگیریم اگر value داشت well and good همو value return میشه اگر value نداشت در اون صورت برش ما یک دیگه value assign میکنیم یعنی in case of absence of the first priority of the first choice of value initialization we can assign a second path, a second choice. That is the case. Yeah, for example, let's see. Now I have assigned the variable to a value. Let's say all agar ma بگویم که اگر nationality قیمت داشت then خود همون nationality در ذخیره شود ولی اگر قیمت نداشت باز شما null coalescing operator را انداخته میتونین دو تا question mark and then there is a second path مثلا اگر value نداشت در اون صورت ما شما نوشته کنیم که unknown so that becomes the value of nationality. Now see if I echo it out مثلا I want to echo the variable nationality save the file and let me just reload the file. Online class and the file that we have just created is called fifth.php. See what am I getting? I'm getting the value of Afghan. How am I getting it? برازی کی جمع nationality variable کاتی افغان assign کردیم بازی جا null coalescing operator گفتیم اگر variable nationality value داشت then assign it to the nationality otherwise assign unknown. Now see, suppose that it doesn't have any value. Suppose it is null. Now save it and reload it. See, value variable ما چی میشن؟ Unknown. Yani in case nationality is null or not defined, then return unknown. But if there is a value in nationality, then return the value itself. Do not return unknown. This is called null coalescing operator. این معمولا برای ما در این رقم سیناریوها نهایت بیشتر وادر میخوره جایی که مثلا ما uncertain باشیم که امکان داره این ویلیو ست شده باشه امکان داره ست نشده باشه امکان داره دی URL یوزر ویلیو از یا نیست اگر از well and good grab that value and assign it to user that is my valid user ولی اگر نیست then assign anonymous then some places I might use the value anonymous in case I do not have a valid user. So that is the case here with the null coalescing operator. I hope it's clear, but if not clear, then let me know. I can give another example as well. I bet it's clear. Next we have this ternary operator. Ternary operator is a sort of the replacement of if-else in some short-term cases. یعنی به این معنی وقتی که ما شما یک if else استفاده میکنیم let me just use an if else. For example if let it be there I'll just put an echo br and br and after that let me just take a case مثلا اگر ما بگویم yeah if I have a variable age and let's suppose if the value of the age is for example 25 now if I have a case for example and here
I have some sort of a variable. For example, I want to decide the value of variable um, license, or um, how can we decide it? For example, eligibility. Dollar of is worth it. Size take variable जो मैं करें, and by default here I'm on in null. Now based on the value of age, I want to decide the value of, we can say the value of the is worth it variable. Now if I say if age is greater than 18, then I'll just say the value of is worth it should be yes, else the value of dollar is worth it should be no. See, now if I have to equal out the value, for example, is the person worth it, and let me concatenate the dollar worth it is worth it result. Now see, save, and if we get to the project and refresh it, see, is the person worth it value چی اسان شده؟ yes با اساس چی؟ با اساس age. یعنی اگر age یک نفر زیاد از 18 باشه ما میگیم که مثلا is the person worth for any legal affairs, for the license, for the outing, for anything. Now the thing is که based on a condition ما value یک variable decide میکنیم. اگر age زیاد از 18 شد, if the condition is met, if it is true, then the value of the variable should be assigned yes. But if not, اگر این condition false میشه, مثلا سعی کن اگر ما قیمت 15 نوشته میکنم, then the condition doesn't match, it returns false, and we are directed to the else part. و اینجا ما و شما is worth it value and no decide میکنیم. Now if I refresh the page, I have the value no. In such cases ما میتونیم که این کار یک کمی کوچکتر و خردتر و کلینتر و نیتتر انجام بدیم. با این معنی که اگر اینجا ببینید بسیار کار کوچک است, یعنی based on an expression I want to decide and return a specific value. برای نیاز نیست که یک لاین, دو لاین, سه لاین, چهار لاین, پنج لاین کد نوشته شد. Because it is a very simple task. We do not need these blocks. We do not need this if else in statement in the expression and all that. یعنی که همین کار میتونم که آسانتر و ساده تر بگویم. سعی کنیم. If I comment this, از طریق ternary operator ما میتونیم که decide کنیم value is worth it. یعنی که ما میگیم که برای is worth it یک value میخوایم return کنم و assign کنم. So that is equal to, all value is worth it yes باشه یا no باشه. That is based on a condition. ای با اساس یک شرط باید فیصله شد و شرط ما تا هنوز می است. شرطی است اگر عمر از 18 بالا بود yes باشه, اگر نه no باشه. So value is worth it design بکنم based on a conditional but in a one line statement, not in 4 or 5 line statements. For that we use the ternary operator. اینجا اول چی میکنیم؟ expression خود نوشته میکنیم. expression ما ای است که age greater than 18. Now this is an expression. There should be a dollar age. Age greater than 18. Only each expression may turn a true shower or may turn a false shower. I want to check it. And for each case, I want to return a value. Mamegum kya expression true mesha, then there is a question mark. Question mark chi mekona expression evaluate mekona. Agar true shod, whatever written after question mark will be returned and executed. Masalan mamegum ki yes shower. باز امکان داره که این expression false شود. If evaluated to false, then this section after the question mark will not be rendered, but rather there is another section after colon. full colon هم اندازیم و بعد از این ما میگیم که no. باز این بخشش رندر میشه. Now it is the same concept as this one. Yani I want to return either yes or no based on the expression evaluated. یعنی اگر expression true شد, چیزی که after question mark میه ای return میشه. اگر expression false شد, چیزی که after colon میه
return mesha. In both cases, we have a value for is worth it variable. Now see, if I save this and the value of age is 15, you can see 15 is greater than 18, it will return false. If it return false, then the ternary operator will return no. وقتی که نو را return کنه ما دا is worth it چی را داشته می باشیم؟ value نو را. But اگر مثلا قیمت بیشتر از 18 باشه, now the condition is evaluated to true and the ternary operator will return the value after question mark. Now see, refresh. Is the person worth it? Yes. Now this is a very neat way of evaluating small expressions and small conditionals in one line. ایرما شما single line conditional checking یا decision making هم گفته میتونیم, and that is only possible because of this ternary operator. So it is a very handy operator in some cases. Question mark and colon. So if that's it and you do not have any issue in any of the other operators, then we will move on. اگر دایی یا دیگه کدام اپریترهای که مشکل باشه یا عبیده استاد یک لاجیکال اپریتر بود که در اینجا نبود، زور اپریتر. شما گفته بودین که تیبلش برتان میتون. Okay, yeah. ZOR operator. ZOR operator is a very simple operator. ZOR operator سعی کنین یکمی از آر متفاوت از دیگه exact same کار میکنن. and و آر خوبی از اون میفهمین. and operator چی رقم باشه چی رقم باشه یکیش سرکت از دیگهش نیست. آر operator چی رقم باشه چی رقم. it has a truth table. درست است؟ یعنی and در کدام صورت true است؟ در صورتی که اردو کنڈیشن true باشه else ای برای ما false return میکنه. یعنی end operator اگر true باشه true است, اگر true false باشه false است, false true باشه false است یا false false باشه. در هر سه کیسی false می بجز از یک کیس که اردو کنڈیشن x and y at the same time true بوده باشه. The OR operator سرچپه است. دی اگر یکی یا هر دویش true بودن true میگه, اگر نه false میگه. یعنی اگر x هم true بود y هم true بودی true است, اگر x true بود y false بودم true است, اگر x false بود y true بودم true است, اگر اردویش false شدن تنها در این صورتی برای ما false return میکنه. با همین تفاوت زار است. زار در دو صورت برای ما true را return میکنه و در دو صورت برای ما false return میکنه. the false I'm not sure but yeah exactly. وقتی که either of the variable true بودن ای برای ما true را return میکنه, وقتی که اردویش true بودن برای ما باز false return میکنه. یعنی اگر x true بود y false بود ای میگه true, اگر x false بود y true بود این again میگه true, ولی اگر ای هم true شد و ای هم true شد در اون صورت باز میگه false و در صورت false and false already false میباشه. یعنی هم یک فرق که آر که داره ای است که آر در صورتی که اردویش true بودن هم true میگه, ولی در صورتی که اردویش true بودن برای ما false return میکنه. That is the only big difference. In some scenarios we might have the case که ما نمیخوایم که مثلا x and y یا اردو کنڈیشن ما true باشه, یعنی دو کار همزمان انجام شود. اگر دو کار همزمان انجام بشه ما قبول نمیکنیم. For that case we use the ZOR operator. و اگر truth table مثلا میخوایم then let me just say ZOR truth table, and if I get to the images you will see its truth table here. See the case, اگر اردویش false هستن result automatically false است, اگر اردویش true هستن بازم false است. فقط وقتی که different باشه یک true یک false در اون صورت برای ما ZOR operator true را return میکنه. That is it. I hope it's clear. If still there is any confusion you can raise your hands. In any other operator as well. دیگه اپریترها هم اگر کس مشکل داره میتونه که باشن. Okay, I think there is no problem, and I think it's pretty much clear the topic of operators. More than that, we have the topic of conditionals, if else, if else if, and all that.
and I'm pretty much sure that you have already have command over these topics, but still if someone doesn't have, we'll discuss it up to some extent. if خو میفهمین یکی از control statement ها می باشه، یکی از conditional statement ها می باشه and it will return either of the block based on a condition checked. One way selection دی ما کده میتونیم، two way selection دی ما کده میتونیم in a simple if and if else. باز multiple way selection در if else if later و nested if ممکن است که انجام شود and I bet you all know that. But since let me just give it a very short description. کسی هست که این چیزا strict problem issue داشته باشه که بیخی ابتدایی بگویم و یا که همون یک basic example کار کنیم. What do you think? If else nested if, is there any one who strongly suggests که بیخی جدی گفته شود؟ Or you all know that? Okay, since there is no response, so I'll assume you all know that. ما یک basic descriptionش بازم میگم. If یک خوبیشی است که در هر زبان که باشه سنتکس ازی تغییر نمیکنه. اگر کسی را در C++ هم یاد گرفته then that is the same. اگر در پی جاوا هم یاد گرفته، در جاواسکریپت هم یاد گرفته، there is no big difference, no anything, any rule, any syntax change. یعنی اگر شما در یک زبان هم یاد گرفته باشین if همو if است. if یک کیورد است، یکی از کنترل استیتمنت است، یکی از decision making statement است که توسطش ما شما میتونیم که either of the block execute کنیم. یعنی در صورتی که یک expression if داشته می باشه، یک condition داشته می باشه, it could be many condition but this expression block should be evaluated to either true or false. یعنی در داخلی قوسای کوچک ما قسم یک لاجیک، یک اکسپرشن یا مولتیپل اکسپرشن ها و کنڈیشن ها را نوشته کنیم که بالاخره با true false evaluate میشن and based on the value of the expression, based on the result true false of the expression, it will do a job. یعنی it could be as simple as قسمی که پیشتر گفتیم $H. For example ما چکش میکنم if it is greater than or equal to 18 then do something. This is a one way selection. یعنی یک condition است، یک expression است. It should be a boolean expression. یعنی یک boolean expression را میگیم وقتی که evaluate میشی حل میشه resultش یا true می باشه یا false. There is no other way. با جز از true false دیگه چیز اگر return میکنه یک دوسری کدام string کدام character anything then if will not accept it and it will throw an error unless it is convertible to true or false. و با جز از این هر valueی که expression return میکنه based on a boolean value true or false if will get the result and decide. اگر این block با true evaluate میشه expression true میگه then the first block will be executed what is a selection block. یعنی اینجا ما میتونیم multiple lines of code نوشته کنیم. It is a complete code block یعنی دی میتونه یک مکمل فانکشن واره یک کار انجام بده. این ما میتونیم یک فانکشن کال انجام بدیم یا independent statement ها نوشته کنیم whatever you want to do. For example if I just want to echo out something one line two line or multiple lines مثلا میگم که echo میکنم که hello you seems to be pretty fit. Size by ترتیب and if I have to just put it inside a h2 tag so that as line break ما بیغم باشیم از اول و آخر. See now this is a one way selection. در one way selection ما را میگیم که اگر یک condition meet میشه کدام کار انجام شود. اگر condition meet نمیشه we do not have any other way. ما کدام else part برازی نداشته باشیم. Now if you save it and reload the page see بخاطر از اینکه condition meet شد اینجا age 30 است و 30 کلان یا مساوی از 18 است it is evaluated to true و وقتی که با if true return میشه it will execute its first block. The first block اگر یک line باشه multiple line باشه whatever it will execute it. That's why it's called a one way selection. اگر احیانا اینجا ما شما
این کندیشن فالس میکنیم. ناو ایج که 3 است از 18 بزرگ یا مساوی نیست. So this block will not be executed and we are not seeing that. Got it? So that is how a one-way selection works. Now in F we have a two-way selection as well. The two-way selection ما را میگیم که اینه شرط یا کندیشن ما که از دو حالت داره، یا درست است یا نادرست. سوم حالت دی وجود نمی داشته باشه. وقتی که درست بود، true بود، در اون صورت خب میفهمیم چیزی که underneath F در بلاک اول F میای او اکزیکیوت میشه. ولی اگر false بود then we do not know what it does and it doesn't do anything. فقط اگر false بود ای را اکزیکیوت نمیکنه. other than that ای نمیفهمه که برای false بودن ازی چی کنه. So in that case we can add up else block to the F. Now it is a two-way selection. حالا ما دو را داریم. اگر condition true میشه then it will execute the first block. اگر condition false میشه then it will execute whatever is in the else block or in the second block. مثلا the else block ما نوشته میکنیم in an h2 tag hello kid get back to your home. Now if I just save it and reload it, now see, hello, you seems pretty fit. I have a result because this condition is true, and while the condition is true we know that the first block or the F block will be executed. But if I again change my value from 30 to 3, حالا اگر شما ببینین condition false میشه. پیشتر که false بود اینا میفهمید F که در false بودن شرطش چی کنه. one way selection بود. حالی که در two way selection ما ای را بدل کردیم، حالی میفهمه که اگر این condition false شد بازی باید که با else block روانش کنه و در else block هر چیز که است باید execute شود. now if I refresh it برای ازی که condition false هم از برای ما یک چیز میگه و وقتی که condition true بودم یک چیز میگفت. ولی در صورتی که only one way selection بود تنها در true بودنش یک result می داشتیم و در false بودنش فقط از F میپرامد و پایین F هر چیز که می بود او را باید ادامه میداد which is not a part of the F. So that is just a simple demo demonstration of the conditional selection statement F, and a very important and logic building topic. برای که شما بارهایی را دیدین most of the times وقتی که ما یک لاجیک را میخوایم بسازیم then we use an F. And there are other variations of it as well. If فقط one condition شد اگر ما multiple way condition را check میکنیم then we have either of the two choices. One, we can continue with if else if later or we can continue with nested if. در جایی که multiple if ها باشن و multiple condition ها based on the hierarchy execute میشه. I bet you know the difference between if else if and nested if. در دویش ما میفهمیم که multiple if condition run میشه but what is the difference؟ فرق بین condition های یا if I if else if و nested if چی است؟ Can anyone answer؟ یعنی در دو صورت ما از یک عدد بیشتر if داشته می باشیم، در دو صورت ما از یک عدد بیشتر شرط چک میکنیم. و فرق بین nested if و if else if later چی است؟ شرایط در کدام ترتیب چک میکنه؟ Anyone؟ فخریه next. Who is مریم ترخیل؟ مریم ترخیل اگر فعال است نیست. سلما yeah, let me hear from you. Any idea؟ السلام عليكم أستاذ. صبح خير بخير. سلام بخیر باش. أستاذ یک دفعه دیگه هم سوال پرسان کنین. سوالی است که اگر ما شما if else if later استفاده میکنیم یا nested if استفاده میکنیم در دویش ما از یک بیشتر if داشته می باشیم و از یک بیشتر شرط چک میشه.
فرق بینشان چی است؟ کدامش در کدام حالت استفاده شود؟ اف else if در کدام حالت و nested if در کدام حالت؟ خب بسم الله الرحمن الرحیم. وقتی که ما یک شرط داشته باشیم از اف استفاده میکنیم. وقتی که اگر ما چندین شرط داشته باشیم و اگر شرط اول درست شد به اف دومی میره و اگر اف دومی درست شد به همه قسم ادامه پیدا میکنه به نست اف میره و اگر کاندیشن ما مکمل اشتباه باشه باز این مکمل از ساحه اف بیرون میشه و کدای ما ریتورن یعنی کلوز میشه دیگه. از این قانون اف استفاده نمیکنه. وقتی که اگر قانون اف نوشته کردیم قانون اف السه در صورت نوشته میکنیم که قانون اول ما شرط اول ما درست نباشه باز قانون دوم و همچنان اگر شرط دوم ما الس اف هست اگر شرط دوم ما الس اف هم درست نباشه از الس اف الس پس دوباره استفاده میشه. بسیار خوب، خیر ببینید بی سلمان. تشکر دیگه استاد. کسی دیگه کدام نظر دیگه داره؟ سارا نوری you want to say something؟ که تفاوت خاص باشه که هر دوش این کار میکنید تفاوت نمید. اگر ما درست شنیده باشم که شما گفتین که کدام تفاوت خاص بینشان وجود نداره. همه تو شنیدم. همه تو شاید شنیده باشم. دیگه استاد نرگس به نظر فرمایش ما هم خواست. تفاوت نداره سیم است. همین کارا رو نمیکردین چطور تفاوت نداره؟ استاد منم نرگس میگین بگو. دیگه پیشترک هم خواه بودی تو بگو چی است؟ استاد کدام تفاوت خاص به نظر ما نداره بخاطر که هردوش یک کار میکنه. وقتی که بخوایم چندین شرط ازش استفاده کنیم باز از السیف و نستتف از هردوش استفاده کردن میتونیم کدام تفاوت خاص نداره. همین کارا رو نمیکردین چطور نداره؟ دیگه کی باشه؟ فخریه و عابده خود دست بالا کردن but I want to hear from others. بریزی که بسیار موضوع اهم است. من زیاد چیزا رو فکر میکنم که شما میفهمین و سوالم نمیکنین. که who is it؟ زهره مایر. is it زهره وردگ or another زهره؟ do I have you؟ زهره نشته. fine. So let's hear from Injila. No answer? Okay. Fakhria, do you want to say something? سلام علیکم استاد، خوب هستین؟ بخیر باش. استاد فرق اف و اف ای است که استاد ما در بین یک اف میتونیم که اف دیگر را داشته باشیم و میتونیم که کاندیشن ها داریم و از این طریق ما میتونیم ترو فالس هر کاندیشنی که داشته باشیم استفاده کنیم و بفهمیم. خب بیا از اون میشه دیگه. هر مولتیپل کاندیشن ها بیا از اون میشه داخل یک اف دیگه اف یا در بعد از یک اف دیگه اف خو هست. گپ دایی است که باریکی دایی است که در کدام حالت از کدامش استفاده شوه و اگر نه چی فرق داره. خب سارا دی میتونیم استاد از فار و از یا هم استفاده کنیم. او خود که در یک اف مولتیپل کاندیشن است و لاجیکل آپریتر شده. نه من میگم که مولتیپل اف اگر بخوایم داشته باشیم باز دو رایش وجود داره که مولتیپل اف یا از یک بیشتر اف ما جور میکنیم. یک رایشی است که اف ودن اف نستد اف، یک رایشی است که اف الس اف الس اف الس اف لیدر. هر یکیش برای چی استفاده میشه؟ در دو صورت از یک بیشتر اف است ولی هر یکیش برای چی استفاده میشه؟ چی تفاوت داره؟ اگر این رقم میگیم یا او رقم؟ سارا چیز میخواست بگوید؟
او نمیخواست بگویه بود تو اشتباهی دست بالا کرد آبیده میگه. بسم الله الرحمن الرحیم. یعنی فرقش یک فرقش هست که ایمی اف کیس اف nested if وقتی ما یعنی شرط چک میکنیم در داخل یک اف میشه میبینه nested if اگر true بود trueش میگیره، اگر false بود falseش میگیره، در اونجا ختم میشه. یعنی در else پارت دیگه ما نمیره، او را چک نمیکنه. اما در if else کیس کل پارتا را یعنی امو پارتا را چک میکنه تا جایی که کاندیشن ترو می باشه تا اونجا میرسه. یعنی در اینجا تو یک محدودیت وضع میشه در استیت اف کی اس. یعنی در یک پارتش میره اونجا چک میکنه، داخل میره که ای یعنی بعضی وقت تا آخر میره و وقت ما هم ضایع میشه و کاندیشن بعضی وقت پیدا نمیشه تا اونجا میره. و در چی که است در افل باز در اونجا که است کلشان یعنی به شکل یک استیتمنت دیده میشه و کلشان یعنی کاندیشن ها را چک میکنه تا جایی که امو یعنی کاندیشن ما ترو باشه تا اونجا. و در بعضی وقت یعنی ما نشتر دیف استفاده میکنیم در جایی که یعنی کاندیشن به دو بخش مثل دو بخش میگیره، زن و مرد. باز در اینجا که است یعنی زنا سنش به کار که میره چقدر باشه و مردا چقدر باشه. در اینجا اگر نیست اف استفاده کنیم بهتر است از اینکه اف else استفاده کنیم. اما به خاطر چی فیصدی از دیگهش استفاده میکنیم، از نیست نمیکنیم. بده خو مثالونه تویل په عموم کې بیا زه درته ووایم چې ډېر مختصر چې دا خبره ځواب شي، ځکه مثالونه خو صحیح ده په یو فیصدي او په بل ګریډ هغه شیان خو یو کیس دی. په عموم کې کوم حالت سره موږ مخ شو، کوم حالت غواړو د کوم نه استفاده وکړو، یو جنرال رول سټیټمنټ څه دی هغه به زه ووایم. خو وګورو چې فروه څه وایي، د هغه نه وروسته زه غږېږم. فروه السلام علیکم. السلام علیکم السلام. صبحتون بخیر باشه. بخیر. استاد من فقط امیره میخواستم بگم که در نستد اف کست وقتی کندیشن اولی ترو میشه باز به اف دوم میره و کندیشن دومی رو چک میکنه. اما در اف که هست وقتی که کندیشن اولی ما ترو شد به کندیشن های دیگه نمیره و ترمینیت میشه. اگزکتلی کندیشن همیه نقطه را میخواستم که بشنوم. بیبی فروه چیزی که گفت یک جنرال رول آف استیتمنت بوده میتونه و تفاوت و باریکیش در کلش همی است. در دویش مولتیپل کندیشن است و گپ درست است. در اف else اف هم ما از یک بیشتر اف داشته می باشیم و در نستد اف هم ما از یک بیشتر اف داشته می باشیم، ولی با این معنا نیست که اردویش مولتیپل کندیشن شد، اردویش با یک هدف داف استفاده شود و اردویش هیچ تفاوت نداشته باشه. بسیار تفاوت بزرگ داره. تفاوتش است که در اف else اف لیدر که است زمانی از یک اف به دیگه اف پاس میشه کنترل وقتی که پرایر اف یا پیشتر اف فالس شده باشه. یعنی تا که اول اف فالس نشه با else اف هیچ وقت کنترل نمیره و او بخش هیچ وقت اکزیکیوت نمیشه. اگر دوم else اف فالس نشه با سوم else اف هیچ وقت کنترل نمیره و اکزیکیوت نمیشه. یعنی در صورت فالس بودن در اف else اف از یک اف کنترل به دیگه اف میره و اف بعدی را ایوالویت میکنه و برای درست و غلط بودنش چک میکنه. در تفاوتش در نستد اف در صورتی که اف اولی ترو بود داخل اف دومی میشه، اگر اف دومی ترو بود داخل اف سومی میشه. یعنی در نستد اف بنابر ترو بودن اف های بعدی چک میشه و در اف else اف لیدر بنابر فالس بودن اف های بعدی چک میشه. یعنی جایی که ما این رقم نیاز داشته باشیم، جایی که وقتی که یک شرط درست نشد ما دوم شرط چک کنم باز اف else اف لیدر استفاده میکنیم و وقتی ما نیاز داشته باشیم که اگر شرط اول درست میشه بعد از ما شرط دوم چک کنم باز نستد اف باید استفاده کنیم. That is the difference. با امید از این که فرقش فهمیده باشین. اگر کس در میگه پی ما کدام شک یا سوال داره میتونه بگویه، اگر نه ما پرکتیکلی یک مثال براتون کار میکنم و شما خودتان او را میبینید.
سی while ما اینجا یک دست کنڈیشن جور میکنیم. let's say که یا همین کنڈیشنی که آبیده گفت از گریده. for example if I have marks or percentage, let me just take it marks to be simple. فرضاً اگر ما marks یک variable داشته باشیم و ما میخوایم که based on the value of marks یک چیز decide کنیم. now for that if I have to check if یک شرط ما است که اگر نمرات بیشتر از 80 بودن یا بیشتر و مساوی از 80 بودن، در اون صورت ما یک کاری میخوایم که کنم. مثلا کاری است که من فقط در h3 tag ایکو میکنم مثلا یا grade A and then let me just close the h3 tag and let me just copy the whole thing. copy حالی جمعیم باز میگم که else f سی ما میگم اگر نمره از 80 بالا یا مساوی شد گرید A باشه، ولی امکان داره که نشه. قسمی که نمره ایجا مثلا 65 میشه، ولی 65 بزرگ یا مساوی از 80 نیست. یعنی در صورتی از این که نمره مساوی یا بزرگ به 80 نشد که این کندیشن فال شد، ما میخوایم دوم کندیشن را چک کنم. در این صورت ببینین که ما چی را استفاده میکنیم؟ از if else if استفاده میکنیم. یعنی تا کی کندیشن فالس نشه به این کندیشن نمه. و اینجا سناریو ما کیسی ما می رقم است که ما که دوم گرید چک میکنم در صورتی که اول گرید مچ نشده باشه، اول فالس گفته باشه. یعنی حالی ما میگم که اگر این فالس شد دیجا باز بیا باز بی که اگر نمره 80 یا از 80 بالا نیست، حتما شاید که از 75 بالا یا 75 باشه. باز در اون صورت برای من این بلاک اکزیکیوت کن. ولی هم امکان داره قسم کمیالی است، نمره ما 65 است، 65 از 80 بالا هم نیست مساوی هم نیست، این فالس شد. وقتی که میفهمیم فالس میشه کنترل مستقیم در الس میه. در صورت فالس بودن باز ما دوم شرط چک میکنیم که آل چک کو که اگر نمره از 75 بالا و یا مساوی باشه در اون صورت ایرارن کو، و اگر این نباشه یعنی قسمی که آل 65 است، 65 بزرگ و مساوی با 75 نیست، در این صورت وقتی که این شرط فالس شد باز بیا با السش و در السش ما باز چک میکنم که اگر نمره بزرگ و یا مساوی با 60 بود در اون صورت برای ما سی بگو. امکان داره این فالس شود، در این صورت باز میگم که میای در الس که آمدی بازی دوم شرط چک و بی که اگر از 55 بالا و مساوی بود باز برای ما دی بگو. امکان داره ای هم فالس شود، در این صورت باز میگم که در الس بیا و باز بدون کدام شرط چک کردن مستقیم برای ما ایکو کو در یک h3 تگ و برای ما بگو که مثلا failed. see this؟ یعنی اینجا مولتیپل اف هستند، یک اف ای است، یک اف ای است، یک اف ای است، مولتیپل اف هستند. there are multiple ways. ولی ترتیبش قسم شده که در صورت فالس بودن یک اف با دیگه اف نه، در صورت فالس بودن یک اف با دیگه اف نه، در صورت ترو بودنش با دیگه اف نمیه. یعنی اگر این کندیشن ترو میشه باز با این نمیه. در صورتی که اف اول فالس میشه با اف دومی میه، در صورتی که اف دومی فالس میشه با اف سومی میه و می رقم ادامه پیدا میکنه. that is if else if later. وقتی که سیناریو ما قسمی باشه که اگر یک شرط میت نمیشه ما دوم چک میکنم باز از if else if استفاده میکنیم. و وقتی که سیناریو ما قسمی باشه اگر شرط اول درست میشه ما باز شرط دوم چک میکنم باز از nested if استفاده میکنیم. so that is if else if. و وقتی که شرط اول true شد هیچ یک از این پایینا اکزیکیوت نمیشه، او را میفهمیم. برای که اگر ما درستی را ریپرزنت کنیم اگر ما درست ریپرزنت کنیم ایرا که لیدر هم میگیم با همین تحلیل میگیم که it should have this form of a ladder، یعنی که یک چین داره نی درست اندنتیشنی از اگر شوه ایدیتر گرچه زیاد خوبش نیست ایدیتر باشه اصلا این رقم باید خودش بگوید this one. now see اگر این کنڈیشن true میشه then this part اکزیکیوت میشه و دیگه کلش کی است the else party
از کندیشن اول آمده. یعنی وقتی که کلش در الس پارت کندیشن اول باشه و ای فالس نشه هیچ با یک کیزی هم نمیه، نیاز نیست که اوجا بیه. با او دلیل none of them will get executed. همین رقم دوم، همین رقم سوم. So that is if else if later. Now see if I save it and reload my page I'll get grade C. و با گرید C چطور آمد؟ قیمت مارکس 56 است، 65 است، 65 بزرگ و مساوی با 80 هستند، فالس میاد السش. اینجا میگه 65 بزرگ و مساوی با 75 است، فالس میاد السش. میگه که 65 بزرگ و مساوی با 60 است، ترو که شد اکزیکیوت میشه، پایین نمیاد. That is how it works. Now in the case of nested if, در nested if ما گفتیم که وقتی که یک شرط درست شوه و بعداً ما میخوایم که دوم شرط چک کنم then we use nested if. یعنی اگر در ضمن از می ببینین این خودش یک if statement است. ما میگم وقتی که نمره از 80 بالا بود در وقت ما مستقیم برش گرید A نمیگم. وقتی که نمره از 80 بالا بود ای ترو شد ایجا مال دوم گپ باید چک کنم. مثلا دوم گپ ما در داخل از فی است که اگر نمره از 80 بالا بود ما را چک میکنم که آیا let's say که اتندنسش فیصدی اتندنسش بیشتر از 75% است یا نیست. برای ازی که از 75% که اتندنس بالا نبود بازم برای ما قابل اعتبار نیست. در این صورت باز ما میگم که گرید ازی A باشه. یعنی رقم. و اگر این نشد این در ذات خود باز میتونه که یک else داخلی داشته باشه و بگه که ایکو مثلا یک h3 تگ اگر بگیریم و در h3 تگ ما بگویم که sorry you have less attendance. در این صورت now see ولی اینجا هم FLSF است هم nested if است. دویش هم مرج کردم. گپ دی است که کنترل آف فلو را ببینین. در این صورت اگر مثلا اینجا نمره از این نفر 95 است سی ولی وقتی که مارکس greater than or equal to 80 شدن یعنی کندیشن true شد در این صورت میبینه که اتندنسش از 75 بالاست یا نیست. ولی اگر این کندیشن فالس شد بازی چی نمیه. یعنی در nested if در صورت true بودن دوم کندیشن چک میشه و در if else if در صورت false بودن دوم کندیشن چک میشه. اینه تفاوت داره. ما اگر اینجا یک وریبل attendance بگیرم و این اساین کنم مثلا با 80%. now see اگر این میخواه که به این گرید A برسه باید که یم true شوه و یم true شوه. بخاطر که اینجا nested if است. اول if بیرونی باید true شوه نمرهش از 80 بالا باشه. 95 بالا از 80 است true. می داخل این باید true شوه. attendance بالا از 75 است true. این برش میگه که graded A است. now refresh it and we have token problem. اینجا کدام جای یک قوسه اینجا یک semicolon هم است کردیم. now if I save and refresh it again see we have a grade A. ولی اگر دوم کندیشنش فالس میشه مثلا اتندنسش 50 است then sorry you have less attendance. ولی ببینین اول کندیشن true است یعنی داخل اف اولی آمد. در داخل اف اولی باز ما کلی بلاک داریم یعنی با else if else هیچ نرفت. داخل بلاک که آمد اینجا باز از خود یک if else است. این چک میکنه اگر اتندنس بالا از 75 بود ایرا میگه اگر نبود ایرا میگه. قسمی که امیرا برای ما گفت. That is the main difference between if else if and nested if. If you have any problem or if you need simple example than this then let me know. اگر امی مثال کس نفهمیده باشه گرچه ما اینجا nested if و if else if کلش در یک مثال گفتم ولی شاید فرقش فهمیده باشین. Clear? Pretty good. برای ازی که دی کدام دیگه بیشتر گپ نیست. F normal F است one way selection. If else two way selection که ما میگیم نه. اگر true شد چی کنه اگر false شد چی کنه. That is this if else part. If else this is the general syntax. باز the multiple way selection یا multiple if ما دو گپ داریم. یک if else if داریم. If else if else یا if else later. قسم که امیالی دیدین این سینتکسش است. وقتی که if اول فالس میشه با else if میه وقتی که فالس میشه با else if میه رقم ادامه پیدا میکنه. و دیگهش باز ما nested if داشته می باشیم. در nested if اینجا در نوت نیست ولی امور جایی که دیدین اونجا multiple if می باشه ولی در صورتی که یک if true شو با دوم if میه. And next topic in conditionals is the switch.
switch already شما بلد هستین. Switch is also a variation, an alternative of the if else if. یعنی یک بدیل if else if بوده میتونه در صورتی که یک کندیشن میچ نشه با دوم کندیشن میره، ولی در یگان نیم سناریو از if else if کده ای کودش کوچکتر و پاکتر می مردم ترجیح برزی میتن. if else if یک مکمل فلکسیبیلیتی داره، یعنی هر بلاکش ما هر قدر که بخوایم وسیع و خرد کده میتونیم. سویچ باز محدودیتش است که اگزکت کیس میچینگ داره. ایر اگر بگویم رنج و مولتیپل کندیشن چک دی نمیشه بای دیفالت، به او خاطر یک کمی محدود است. ولی in some scenarios where the code is the condition matching is very direct ما بر equality را فقط چک میکنیم، باز switch یک بدیل if else if بوده میتونه. And I bet you all know about switch. Shall I work on a switch? Let me just work on it. مثلا اگر همی جمعی مثال گرید ما بخوایم در سویچ انجام بدیم، then I'll just get back here. ما already یک دوتا ویریبل های مارکس دارم and attendance. So اگر بخوایم که مثلا switch syntax بفهمیم، then we just write the keyword switch. در داخل switch keyword ما یک ویریبل یا یک اکسپرشن پاس میکنیم. ویریبل یا اکسپرشنی که میخوایم ریزلتش ما که هر کیس خود میچ کنیم یا برای مختلف کیسا مختلف حالت از ویریبل ما شما چک کنیم که هر کیس یا هر حالتش که میچ میشه برای ما یک کد برانچ اکزیکیوت شوه، یک بخش کد ما اکزیکیوت شوه. اگر میچ نمیشه او بخش کد اکزیکیوت نشه. For that purpose we use the switch statement. مثلا اگر ما بخوایم امی دلار مارکس یوز کنم، I want to see که مارکس کدام کیسا و کدام حالتا را ممکن داشته باشه. برای هر حالتش ما میخوایم که یک ریزلت داشته باشم. گرچه قسمی که پیشتر گفتم در صورت مارکس ما باید رنج چکینگ کنیم و سویچ رنج چکینگ اجازه بر دیفالت نمیده. There are some exception cases as in JavaScript که ما رنج چک کرده میتونیم، but that is not the default scenario. ای exact matching میکنه، یعنی تنها برای مساوی بودن، برای بزرگ و کوچک و رنج چک کردن it is not suitable. For example, if I have to take month or if I have to take let's say the color or for example grade. خود grade اگر باشه so I'll just take the variable grade و اینجا ما یک variable grade اول initialize میکنم. Grade is equal to for example B. Now based on the grade I want to match the cases for each of it and calculate its percentage, or if I have a message for it. For example, if I say while the case is A، یعنی اگر در variable grade value A بود exact match شد، then whatever you want to execute write it after this case. این کیس یک کیورد است. یک سویچ میتونه مولتیپل کیس بریز اکسپرشن داشته باشه. Then we have a full colon and after full colon we can write any of the normal statements or any block that we want to execute. یعنی جمع میتونه مالی برای انوز یک سیمپل ایکو اگر بگیرم و اگر یک p tag باشه، p tag h2 tag اگری باشه و در داخل یک h2 tag مثلا ما فقط نوشته میکنم while there if someone has the grade A I want to show him the well done. And then وقتی که این کیس اکزیکیوت شد ما میخوایم که سویچ ترمینیت شود. برای اگر ترمینیتش نکنیم it will automatically fall into other case without checking the case itself. یعنی به معنی اگر کیس A شد و این بلاک اکزیکیوت شد، داخلی از این کیس ما باید که از سویچ بگیم که برای سویچ باید بریک کنیم using the break keyword. اگر سویچ بریک نکردیم بدون چک کردن کیس بعدی برای ما باز بلاک کیس بعدی را سر به خود اکزیکیوت میکنه که او را ما نمیخوایم. با می ترتیب برای این ویریبل گرید هر یک کیس که داشته باشیم، مثلا یک کیسش A شد میخوایم که اکزیکیوت شود، وقتی که اکزیکیوت شد بریک از سویچ میکشش، یعنی برای بعدی سویچ ها کیس ها نمیمانش. ولی اگر این میچ نشد هیچ داخل نمیآید، این امرن نمیشه، بریک امرن نمیشه، مستقیم کیس دوم چک میکنه. در کیس دوم ما گفتیم که اگر ویلیو ویریبل گرید مچ شد که کیس B یعنی ویلیوش B بود، در اون صورت فرضاً ما میخوایم که
برای ما تو یک پیام باشه که از بجای well done بگویه که great work. and then وقتی که کیس اکزیکیوت میشه ما میگم که سویچ برای then break باید اکزیکیوت شه. با همین ترتیب مثلا برای کیس سی ما میخوایم که برای ما بگوید که از بجای well done مثلا good progress and then I want to break the case and same در کیس دی مثلا اگر ما بخوایم که برای ما بگوید که you can do better و در کیس بعدیش مثلا اگر کیس ام نمیشه بی هم نمیشه سی هم نمیشه دی هم نمیشه یکی از کیس اگر میچ نمیشه در اون صورت ما میخوایم که قسمی که در اف فلسف ما دیفالت السی آخری را داشتیم در این صورت باز ما چی را داریم دیفالت کیس را داریم یعنی در صورتی که یکی از این کیس ها ساتسفای نمیشه در اون صورت ما میگیم که دیفالت بلاک باید که اکزیکیوت شود قسمی که در FLSF آخر ما else آخر داریم این رقم در سویچ ما آخری چیز که داریم و باید دیفالت باشه و دیفالت کدام چیز چک نمیکنه یعنی دی ما کدام مچ کیس نمیتیم قسمی که در کیس A, B و C و D بود اینجا ما فقط دیفالت کیورد نوشته میکنیم و هر آن چیزی که میخوایم under دیفالت کیورد ما اکزیکیوت کنیم و رو نوشته میکنیم مثلا ما اینجا نوشته میکنیم که try again و اینجا نیاز برای بریک هم نیست گرچه نیاز نیست آپشنال است میتونین بانین نمیتونین بانین برای از که یک وقتی که یک گرید که یکی از کیسا هم میچ نمیشه در دیفالت فال میشه و در دیفالت که آمد دیفالت آخرین استیتمنت کیس ما سویچ ما می باشه اگر ما بریک بگویم نگویم از سویچ میبرای به او خاطر نیاز به بریک نیست ولی اگر بانین هم کدام گپی نیست that is an extra statement نباشه خوب است. So this is the scenario of the switch statement. یک بدیل if else if later است یعنی قسمی که پیشتر درباره if else if later گفتیم if else if later در صورت فالس بودن if اول به if بعدی میه همین رقمی در صورت نامچ شدن کیس اول به کیس دوم میه و همین رقمی دوام پیدا میکنه تا که بالاخره یا یک کیس مچ شوه اگر هیچ یک از این کیس ها مچ نمیشه اتوماتیکلی در دیفالت میه و هر چیزی که اندر دیفالت باشه او برای ما اکزیکیوت میکنه فقط لیمیتیشنش دمی است که در اینجا ما و شما رنج چکینگ مولتیپل کندیشن چکینگ و این چیزا رو نداریم اگزکت برای ایکوالیتی میتونه هر کیس کت اکسپرشن خود میچ کنه و یکی از بلاک های میچ شدگی را برای ما اکزیکیوت کنه. Now see if I run this it says great work because in this case the value of variable great is b and if we see case A does not match it will fall into case B وقتی که case B match میشه ما great work expression هم میبینیم and then break statement که execute میشه پایینا رن نمیشه ولی ببینین اهمیت break اگر ما از اینجا break statement ها را پس میکنم سیوش میکنم و پیج ریلود میکنم you will see ما مولتیپل کیس ها را آوتپوتش دیده میتونیم هم گریت ورک هم میبینیم هم گود پروگرس هم میبینیم that is what I told you about earlier وقتی که یک کیس مچ میشه و ما در آخر کیس بریک نگویم بعد از اون قسمی که اولیش نگفت برای من برای اینکه اون کیس مچ نشد ولی در دومیش وقتی که کیس مچ شد باز بریک اگر ما نگویم بدون چک کردن کیس های بعدی کلی بلاک های کیس های مربوطهش برای ما بازی رن میکنه ولی اگر اینجا بریک ها باشه وقتی که یک کیس مچ میشه بادی کیس اگر رن میشه در آخر کیس بریک سبب میشه که از سویچ کنترل بیرون برای و چیزهای باقی مانده مطلق نه چک شوه و نه هم رن شوه that is how break works. I had a notification کس اگر سوال مشکل چیز داشته باشه میتونه بگه برای از که من میفهمم که اکثرتان بارها if else if و nested if و سویچ خواندین ما در یک کلاس کلش مختصر کردم که هم بور نشین و هم وقتتان ضایع نشه ولی خودتان میفهمین که هر یک موضوع مولتیپل مثال اگر سرش کار شود تنها یک موضوعش یک روز وقت میگیره یعنی این موضوعات اگر روزمره کار شود 4 روزا را درسش است که من در یک ساعتی را مختصر کردم در 2-3 مثال با امید از اینکه شما فهمیده باشین اگر کس نفهمیده میتونه سوال کنه در ضمن میتونین که همون موضوعات گذشته هستن یک مرور یا پرکتیس کنین ولی دیوتی شما باشه که در انوایرمنت PHP
کارخانگی تان باشه در environment PHP از کلی از این selection statement ها استفاده کنین. you know in control statements this is the portion of selection or decision making. if else if nested if else if later و switch statement ها و در ضمن ternary operator که خواندیم یک بدیل if else ساده in a single line قسمی که اینجا بود بسیار زیاد هندی و در professional development زیاد کارآمدنی است. so do practice on this one as well. در اول یک کمی کنفیوزینگ معلوم میشه پر از اینکه کلی چیزش در یک لاین using ternary operator set شده but if you get your hands on it ای در development بسیار هندی میایه کودتان بسیار پاک و پروفیشنال معلوم میشه. so that is it for today. برای از اینکه موضوع خلاص میشه و در ضمن چارج کامپیوتر امام 17% رسید. if you have any problem you can ask me else I'll have to hang up. No problem. All right, so